تشدید مع تشدید. عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی یا واو پیش یو، علیو نون زبرنا، علیون. یا زا زبر یز، زا کاف زبر زک، یزک کاف کھڑا زبر کا، یزکا. یا دال زبر ید، زال کاف زبر دک، یزک کاف زبر کا، یزکا را پیش رو، یزکر. میم زا پیش مز، زا میم زبر زم، مزم میم زیر می، مزمی لام پیش لو، مزملو. میم دال پیش مد، دال سا زبردست، مدس سا زیر سی، مدسی غا پیش رو، مدثرو. عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی یا زیر یی، علی نون زبرنا، علیین.